سلام دکتر شریک عزیز، به مدی مدیکس خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. ما با ادامه درس های اناتومیمون امروز در مورد ورتبرال ونوس سیستم صحبت میکنیم. سیستم وریدی ورتبرال های ما، ورتبرال یعنی در کل کانال فقری که در این قسمت چگونه تخلیه وریدی سپاینال کارد صورت میگیره و چگونه یا باز بالاخره از قسمت سپاینال کارد خارج میشن و با بقیه قسمت ها در ارتباط میباشن. تخلیه وریدی سپاینال کارد اما قسمی که ما گفتیم در ویدیو قبلی در مورد ارواحش صحبت کرده بودیم و حال در مورد تخلیه وریدیش صحبت میکنیم. ارواح شد شرايين آمد ایره برش خون رساند، اما تخلیه وریدیش توسط کدام وریدها صورت میگیره؟ ما در اینجا تصویری از سپاینال کارد یک مقطعش برای شما ترسیم کردیم. اگر ما فرض کنیم اینی قسمت انتریور سرفیسش باشه یا سطح قدامیش باشه اینی طرف و این طرف هم پوستریور سرفیسش باشه، سطح خلفی ازی باشه، انتریور سرفیس و پوستریور سرفیس. در قسمت انتریور سرفیس ازی من قبلا بر شما گفته بودم که یک فرو رفتگی، یک فشار موجود است، یک درز موجود است که درز ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام انتریور میدیان فشار یاد میکنیم و در قسمت خلف هم یک فرو رفتگی موجود می باشه که به نام پوستریور میدیان سولکاس یاد میکنیم. سولکاس یک فرو رفتگی رو میگه و فشار یک درز ما میده، در این ساحه موجود می باشه. در قسمت انتریور میدیان فشار ما یک دانه ون یا ورید موجود می باشه در این قسمت که نمیره ما به نام انتریور سپاینال ون یاد میکنیم. سپاینال ون، انتریور سپاینال ون، انتریور قدامی، سپاینال هم منظورش از نخای شوکی است و ون ورید، وریدی که در قسمت قدامی اسپاینال کارد ما قرار داره و مو شریانی که انتریور سپاینال آرتری بود این ساحه را آمد اروا کرد، این دوباره توسط از این تخلیه وریدیش صورت میگیره و به همین شکل در ساحه پوستریور میدیان سولکاس ما در این ساحه هم یک دانه ورید دیگه است که را به نام پوستریور سپاینال آرتری ما یاد میکنیم. پوستریور سپاینال آرتری، میبخشین ون، شریان نیست، ورید است، ون. یکی تخلیه وریدیش توسط چی صورت گرفت؟ تخلیه وریدیش یکی توسط اینی ون صورت گرفت که انتریور سپاینال ون ما یاد کردیم و دیگه هم توسط پوستریور سپاینال ون. این دو دانه تخلیه وریدیش کرد. یک دیگه توسط بعضی وریدهای دیگه است که در اینی ساحه قرار می داشته باشه، به دو طرفه پوستریور روت و انتریور روت در این ساحه قرار می داشته باشه که آره به نام انتریو لترال ونس یاد میکنه. اینی که به طرف قدام است، اینی که به طرف قدام است به نام چی یاد میکنیم؟ اینی ون ها را به نام انتریو لترال ونس، یعنی وریدهایی که به طرف جوانب در قسمت انتریور قرار دارن. انتریو لترال ونس، ونس به خاطر میگیم که یا دو دانه هستن، میبینیم که یکی به اون طرف است و یکی به این طرف میباشه و همچنان در این ساحه قرار دارن. این رو به چی نام یاد میکنیم؟ این رو به نام پوستریور لترال ونس یاد میکنیم، وریدهایی که در قسمت جوانب و در قسمت خلفی قرار دارن. یعنی در کل تخلیه وریدی قسمت اسپاینال کارد ما توسط اینی ورید هاست که صورت میگیره. اینال این ورید ها چگونه با دیگه ورید ها در ارتباط می باشن؟ انتریور و پوستریور، انتریور لترال و پوستریور لترال ون ها که هستن دوباره پس یک ون های دیگر را می سازن. با مو شکل اگر یادتان باشه ما گفته بودم که رادیکولار آرتری ها داشتیم، با مو شکل یا پس رادیکولار ون می سازن. ببینید پوستریور لترال ون ها، این پوستریور لترال ون ما و این پوستریور لترال ون ما هر دوش یک جای میشه یک ون دیگر را می سازه، یک ون خاص دیگر را می سازه که به نام رادیکولار ون یاد میکنیم. رادیکولار ون. البته این به نام پوستریور رادیکولار چون در خلف قرار داره به می خاطر یا از خود نام خاص دارن، پوستریور رادیکولار ون. اگر در این ساحه باشه باز به چی نام یاد میشه؟ در قسمت قدام باشه به چی نام یاد میشه؟ باز میگیم انتریور رادیکولار
ون، چون در قدام قرار دارن. ببینید anterior radicular vein، posterior radicular vein از کجا هستن؟ از قسمت anterior lateral vein ها و posterior lateral vein ها هستند که یا با هم دیگر یک جای شدن و anterior و posterior radicular vein ساختن. این وین ها ساخته شد. این وین ها زمانی که ما خود در یک ذره طولانی تر رسمشان کردیم، اما زمانی که در قسمت intervertebral فورامین میرسن. ببینید در این قسمت در تصویر من برای شما نشون بدم، ما گفته بودیم که در این ساحه ما یک دانه فورامین داریم. در این ساحه اینو برام چی یاد میکردیم؟ برام intervertebral فورامین. این رادیکولار وین ها از این قسمت هم منشأ گرفت، یک رادیکولار وین شد، پوستریور از این ساحه شد دیگر رادیکولار وین که انتیریور رادیکولار وین، هر دویش که در این ساحه رسیدن یک جای میشن. در قسمت انترورتبرال فورامین که رسیدن یا یک جای میشن، یعنی هر دویش می یکی از این ساحه میه و دیگه هم اینی رو یک ذره از این ساحه کوچکتر میسازیم به این شکل میاریمش، دیگهش از این ساحه میه هر دویش به این شکل خارج میشه، یکی میشن و به این شکل خارج میشن. ببینید من این از این قسمت پاک میکنم که یک ذره منظم تر بیه به این شکل. anterior radicular vein. خب anterior radicular vein و posterior radicular vein هر دویش آمدن در امی ساحه یک جای شدن و یک دانه وریده ساختن. این وریده برام چی یاد میکنیم؟ برام intervertebral وین یاد میکنیم. ورید انترورتبرال که از طریق انترورتبرال فورامین از این طریق خارج میشن. اینمی ورید برام چی یاد میکنیم؟ برام انترورتبرال وین یاد میکنیم. خب قبل از اینکه یا به نام انترورتبرال وین یاد شوند، در اطراف خود امی سپاینال کارد ما در اطراف از یک پلکسوس میسازن، یک شبکه را میسازن، به این شکل شبکه را میسازن. ببینید به شکل طولانی و به شکل مستعرض به این شکل یک شبکه را میسازن که به نام internal venous plexus یاد میکنیم. یعنی اینمی رادیکولار وین ها و به این شکل وین های دیگه که از anterior lateral vein، posterior lateral vein در تمام سراسر سپاینال کارد ما یک شبکه را میسازن که شبکه را برام چی یاد میکنیم؟ این شبکه را در اطراف اسپاینال کارد به این شکل در تمام اطراف اسپاینال کارد ما، در اطراف اسپاینال کارد چی را میسازن؟ در اینی ساحه یک شبکه را میسازن. اینمی شبکه را ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام internal venous plexus یاد میکنیم. internal داخلی، venous plexus شبکه را میگن، یک شبکه وریدی داخلی که در قسمت داخل vertebral فورامین ما در این ساحه که vertebral فورامین است در این ساحه قرار داره و در اطراف چی است؟ در اطراف اسپاینال کارد، در اینی ساحه که ما به رنگ سبز رنگ بر شما نشان میدم در اینی ساحه قرار می داشته باشه. هم در قسمت انتریورش قرار داره، هم در قسمت پوستریورش قرار داره. شما ببینید به طرف انتریور که ما بگوییم، اگر بگوییم انتریور internal venous plexus در کجا قرار داره؟ به طرف بادی جسم، به طرف بادی ورتبرا قرار داره، اینی بادیش است. به طرف بادیش و به طرف intervertebral disc ها قرار داره. اما پوستریورش ببینید به طرف vertebral arch قرار داره، اما قوس فقری که میگیم به طرف از او قرار می داشته باشه. یعنی قبل از اینکه انترورتبرال فورامین ساخته شد، انترورتبرال وین ساخته شود و از طریق انترورتبرال فورامین در اینجا ساخته بیرون شود، در این قسمت یک شبکه را میسازن که به نام internal venous plexus یاد میکنیم. بعد از او خارج میشن از طریق اینمی فورامین ها از قسمت انترورتبرال فورامین انترورتبرال وین خارج میشه و به یک شریان دیگه، به یک ورید دیگه، یک ورید دیگه که در این ساحه می باشه به این ورید میریزه. به طور مثال اینی ورید است، به این ورید میریزه و در این ساحه ادامه داره. به این شکل از این طرف هم از قسمت انترورتبرال فورامین ما خارج میشه و به می یک ورید دیگه است که به او میریزه و در اطراف قسم ادامه داره. اینی ورید ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام سگمنتال وین یاد میکنیم. سگمنتال وین یعنی انترورتبرال وین های ما میاین بالاخره به سگمنتال وین ها تخلیه میشن و اینمی ها هم که در اطراف ببینید امی انترورتبرال وین به طرف خلف هم هستن تخلیه میشن و
در کل یا باعث میشن که در اطراف اینمی یک شبکه که ساخته شود. اینمی شبکه را باز برام چی یاد میکنیم؟ برام اکسترنال وینوس پلکسوس یاد میکنیم. پلکسوس خارجی می باشه که هم به دو بخش تقسیم میشه. یک انتریورش است که به طرف قدام قرار داره و پوستیریورش که به طرف خلف قرار می داشته باشه. پس وینوس پلکسوس های ما که است انترنال و اکسترنال توسط اینمی انترورتیبرال فورامین با همدیگر در ارتباط می باشند که انترورتیبرال وین می با بالاخره یا با همدیگر متصل می سازند. خب در اینجا در کل چند شبکه تشکیل شد؟ دو شبکه تشکیل شد. internal venous plexus و external venous plexus. خب تخلیه وریدی قسمت اسپاینال کارد ما به این صورت است که تخلیه وریدیش صورت میگیره. البته باید بر شما بگویم که اگر بگویم که چه قسم anterior و posterior spinal vein چه قسم تخلیه میشه، این دو دانه که است میان مستقیما یا متصل میشن با امی رادیکولار آرتری ها. من این قسمت بر شما پاک میکنم. یا هم میتونن که بیاین با رادیکولار آرتری ها متصل شوند و از طریق ازیبوس تخلیهشان صورت بگیره که به نام سگمنتال میدولاری آرتری هم یاد میکنیم. میبخشین با رادیکولار وین ها تخلیه میشن، ورید هستن. یعنی اینمی انتریور اسپاینال وین ها میتونن بیاین به قسمت رادیکولار وین ها در این قسمت با انتریور یا با پوستیرور رادیکولار وین ها در این ساحه تخلیه میشن و در کل گفتیم دو پلکسوس میسازن، انترنال وینوس پلکسوس و اکسترنال وینوس پلکسوس. انترنال وینوس پلکسوس تنها اسپاینال کارد تخلیه وریدیش نمیکنه، بلکه در یا تخلیه وریدی قسمت وین هایی که یا ورید هایی که در قسمت فقرات ما موجود است یا هم تخلیه وریدیشان در اینجا صورت میگیره، به این قسمت تخلیه میشه. و اکسترنال وینوس پلکسوس ما که است باز با سایر ورید هایی که می باشه با یا در ارتباط هستند و بالاخره تمامشان جمع ورشته و به قلب بازگشتانده بشه. مثلا با در قسمت صدر با ازایگوس وین میگیم با وا در ارتباط است، در قسمت بطن در ارتباط می باشن، حتی با ساینس های با ورید هایی که در قسمت قف ما است در قسمت دماغ حتی با وا هم در ارتباط هستند. و گپ دیگه ای است که امی وینوس پلکسوس ها اکسترنال و انترنال یا والولس هستند. والو در یا موجود نیست. به طور عادی در تمام ما گفته بودم که در وین ها که است یک خصوصیت شانمی است که یا والو دارن، دروازه دارن، دریچه دارن، اما در این دو دانه موجود نمی باشه. و یا گفتیم که در قسمت صدر با وین هایی که در این ساحه است با یا در ارتباط هستند، در قسمت بطن با وین هایشان در ارتباط هستند و حتی با قسمت دماغ ما در ارتباط هستند. به این خاطر است که یک مسیر از انتقال سرطان های خبیث که می باشه، کارسینوما ها که برش میگیم، اینمی سیستم هم که است که میتونه سرطان های یا کارسینومای لنگز یعنی از قسمت ریه های ما، کارسینومای بریست یا از قسمت سینه و همچنان کارسینومای پروستات از قسمت غده پروستات گلند. یعنی سرطان هایی که از این ساحات باشه، این سرطان ها را میتونه در صورتی که این سرطان ها خبیثه باشه میتونه از طریق این وین ها، چون یا تمامشان با همدیگر انستموز دارن، ارتباط دارن، از طریق از یا میتونه که برسه به قسمت استخوان های ما، استخوان هایی که در این ساحه موجود است و همچنان به CNS Central Nervous System و قسمت سپاینال کارد یا و قسمت برین. یعنی یک مسیر انتقال سرطان های لنگز، بریست و پروستات گلند هم اینمی اکسترنال وینوس پلکسوس و انترنال وینوس پلکسوس ما می باشد، چون یا با ونها یا وریدهای بیشماری است که در ارتباط می باشند. خب دکتر صاحب عزیز، این بود بحث امروز ما در مورد ورتبرال وینوس پلکسوس صحبت کردیم. خدا کنه که شما از یک چیز را آموخته باشین و به داشته‌های طبی شما افزوده باشه. تا بعد، خداوند یار و مددگارت.